در ماجرای ترور میکونوس که در رستورانی به همین نام واقع در برلین در آلمان در تاریخ 17 سپتامبر 1992 یعنی 26 شهریور 1371 رخ داد، تعداد زیادی از سران اپوزیسیون کرد به دست عوامل جمهوری اسلامی ایران به قتل رسیدند که دادگاه آلمان حکم جلب علی فلاحیان و برخی دیگر از مقامات ایرانی را صادر کرد. این ترور تأثیر زیادی روی روابط بین ایران و کشورهای اروپایی داشت. از اونجایی که از تاریخ 23 تا 26 شهریور سال 1371 کنگره جهانی انترناسیونال سوسیالیست در برلین در حال برگزاری بود، فعالین سوسیال ایران که عموماً از فعالین سیاسی ایرانی و مخالف جمهوری اسلامی ایران بودند، از جمله صادق شرفکندی دبیر کل حزب دموکرات کردستان ایران، برای شرکت در این مراسم به آلمان رفته بودند. در این میان دعوتی در روز 17 سپتامبر 1992 مطابق 26 شهریور 1371 از 15 الی 20 نفر از ایرانیان جهت حضور در رستوران میکونوس که صاحب اون ایرانی بود و پاتوق ایرانی‌های مقیم برلین به شمار می‌رفت صورت گرفت. در روز جلسه 6 نفر از دعوت شدگان در رستوران حاضر شدند که علاوه بر اونها 2 نفر دیگه و صاحب رستوران یعنی جمعاً 9 نفر در رستوران حاضر بودند. ساعت حدود 22:50 ناگهان 3 فرد مسلح وارد رستوران شدند. یکی نزدیک در ورودی و دومی در قسمت جلویی رستوران میسته و نفر سوم نیز مسلسل به دست وارد قسمت پشتی رستوران که 6 ایرانی در اونجا دور یک میز نشسته بودند میره و همه اونها رو به رگبار میبنده. از جمله افراد حاضر در رستوران 4 نفر در جا کشته شدند و 1 نفر نیز به شدت زخمی شد و 4 نفر دیگر نیز جان سالم به در بردند. یک سال بعد از حادثه رستوران میکونوس، یک ایرانی به نام کاظم دارابی که مشکوک به عضویت در سپاه پاسداران و نهادهای امنیتی جمهوری اسلامی بود و 4 لبنانی به نام‌های یوسف امین، محمد ادریس، عطاالله عیاد و عباس راحیل توسط پلیس آلمان دستگیر شده بودند. عبدالرحمن بنی هاشمی، مأمور امنیتی جمهوری اسلامی که رهبری عملیات را به عهده داشت، هم به ایران فرار کرده بود. محاکمه متهمان در 6 آبان 1372 در آلمان آغاز شد. دادگاه این عده حدود 5 سال یعنی 247 جلسه طول کشید و حدود 9 میلیون فرانک هزینه در بر داشت. در جلسات این دادگاه بیش از 170 نفر در دادگاه حاضر شدند و در مورد حادثه ترور شهادت دادند. شهادت برخی از این افراد ضد جمهوری اسلامی و برخی نیز به نفع جمهوری اسلامی ایران بود. حکم دادگاه میکونوس در 21 فروردین سال 1376 صادر میشه و طی اون کاظم دارابی از اتباع ایرانی و عباس راحیل تبعی لبنان به حبس ابد و یوسف امین و محمد ادریس هم 2 نفر از اتباع لبنان به ترتیب به 11 و 5 سال زندان محکوم میشن. در این حکم متهم دیگه‌ای به نام عطاالله عیاد هم تبرئه میشه. به دنبال حکم دادگاه به تاریخ 10 آوریل 1997 حکم جلب بین المللی برای علی فلاحیان وزیر وقت اطلاعات جمهوری اسلامی صادر میشه. همچنین دادگاه حکم میده که ترور با اطلاع مستقیم علی خامنه‌ای رهبر جمهوری اسلامی، اکبر رفسنجانی رئیس جمهور وقت و علی اکبر ولایتی وزیر خارجه وقت انجام شده. دادگاه میکونوس از پر اهمیت ترین دادگاه هایی بود که در آلمان تشکیل شد و مقامات عالی نظام جمهوری اسلامی را
به دست داشتن در قتل مخالفان خود در خارج از ایران متهم کرد و برای اولین بار به خاطر تروریسم دولتی توسط دادگاه میکنوس محکوم شدند. همچنین چند ماه بعد رونالد جورج دادستان کل آلمان، رهبر ایران سید علی خامنه ای، رئیس جمهوری یعنی علی اکبر هاشمی رفسنجانی، وزیر امور خارجه یعنی علی اکبر ولایتی و وزیر اطلاعات وقت ایران یعنی علی فلاحیان را به دخالت در این ماجرا متهم کرد. ابوالحسن بنی صدر نیز در دادگاهی که برای واقعه ترور میکنوس در آلمان تشکیل شد علیه نظام جمهوری اسلامی شهادت داد و مقامات عالی نظام جمهوری اسلامی را به دست داشتن در ترور رهبران مخالف کرد متهم کرد. افراد کشته شده در این حادثه شامل این افراد هستند: صادق شرفکندی، دبیر کل حزب دموکرات کردستان ایران، همایون اردلان، نماینده حزب دموکرات کردستان ایران در آلمان، فتاح عبدلی، نماینده حزب دموکرات کردستان ایران در اروپا، نوری دهکردی، کارمند صلیب سرخ و فعال در امور پناهندگان ایرانی مقیم آلمان. ضمناً عزیز غفاری، صاحب رستوران میکنوس، هم در این حادثه زخمی میشه. علاوه بر این دو ایرانی به نامهای پرویز دستمالچی و فرهاد فرجاد هم دور همان میز حضور داشتند که با وجود تیراندازی شدید توسط مسلسل آسیبی نمیبینند. دو نفر دیگه هم به صورت اتفاقی در رستوران حضور داشتند. نخست وزیر سابق سوئد، رهبر وقت حزب سوسیال دموکرات سوئد و دبیر سیاسی وقت حزب نیز از دعوت شدگان بودند و با اینکه شرکت در میهمانی را پذیرفته بودند اما حضور آنها در آخرین ساعات لغو شده بود. کاظم دارابی 10 دسامبر 2007 بعد از تحمل 15 سال حبس از زندان آزاد شد و به ایران برگشت. همچنین دادگاه رسیدگی به پرونده در طی حکمی کمیته امور ویژه جمهوری اسلامی را که سید علی خامنه ای یکی از اعضای آن بود متهم به دادن دستور این ترور کرد. بعد از این حکم آلمان و ایران سفرای خودشون در دو کشور را فراخواندند و آلمان 4 دیپلمات ایرانی را از این کشور اخراج کرد. تمامی کشورهای عضو اتحادیه اروپا نیز سفرای خودشون از ایران فراخواندند. ایران نیز در پاسخ به این حرکت اتحادیه اروپا سفیران خودش از کشورهای عضو این اتحادیه فراخواند و روابط دو طرف دچار بحران شد که تا 3 ماه بعد و پیروزی محمد خاتمی در انتخابات ریاست جمهوری ادامه داشت. بعد از ترور میکنوس همواره نیروهای آزادیخواه و خانواده‌های این قربانیان در تلاش بودند تا جلوی رستوران میکنوس که نام اون امروز به سایگون تغییر کرده لوح یادبودی را بنا کنند که این ایده بعد از گذشت سالها از حکم دادگاه میکنوس توسط شهردار منطقه شارلاتنبورگ در برلین عملی شد. سران جمهوری اسلامی سعی کردند جلوی برگزاری دادگاه برلین و نتایج اون رو بگیرن. اونا با تهدید به اینکه بنای این لوح بی پاسخ نخواهد موند و ایران نیز در اقدامی جلوی سفارت آلمان در تهران لوحه قربانیان بمب‌های شیمیایی جنگ ایران و عراق رو با نام شرکت‌های آلمانی که شریک بودند در تهیه بمب‌های شیمیایی برای عراق برپا میکنه. کوشش کرد مانع برپایی این لوحه بشه ولی شهردار منطقه به این موضوع اهمیت نداد و بنای لوح یادبود رو به مرحله عمل درآورد. متن این لوح به شرح زیره: در این محل قدیمی رستوران میکنوس در تاریخ 17 سپتامبر 1992 رهبران حزب دموکرات کردستان ایران یعنی دکتر صادق شرفکندی، فتاح عبدلی، همایون اردلان به همراه نوری دهکردی، سیاستمدار ساکن برلین توسط حاکمان سابق ایران به قصد رسیدند. آنان در راه مبارزه برای آزادی و حقوق بشر کشته شدند. محمود احمدی نژاد شهردار وقت تهران پیرو نصب این تابلو اعلام کرد لوح یادبود جانبازان شیمیایی جنگ ایران و عراق رو در برابر سفارت آلمان در تهران نصب خواهد کرد. رویا حکاکیان، نویسنده ایرانی، با اقتباس از این ماجرا کتاب قاتلان قصر فیروزه را در آمریکا
به چاپ رسوند و همچنین محسن کاظمی خاطرات کاظم دارابی، یکی از متهمین دادگاه ترور میکونوس را در کتاب نقاشی قهوه‌خانه به چاپ رسونده است.